هر کس سوالی داره لطفاً پشت این میکروفون بیان سوالشون بکنن. سلام، میخواستم بگم که واقعا از ته قلب و وجود خیلی شما رو دوست داریم و از ما بیشتر نه ما بیشتر یه الگویی برای ما هستین تو زندگی شخصی و در کار سیاسیمون و از این خیلی به شما سپاسگزاریم. و به سوالم اینی که شما از همه ما و نسل‌های جوان چی انتظار دارین در راه سرنگونی؟ شما اگه یادتون باشه من یک بار تو یک سخنرانی رو به جوونا تو داخل و خارج ایران گفتم که مبادا یک روز و حتی یک ساعت قلبتون از درد و اندوه مردم محرومتون خالی بشه. اونم مردمی که آب و نون و غذا و دارو ندارند. از کنار دردهای مردمتون ساده و بی تفاوت رد نشین و در حالی که اونها تحت ظلم و ستم هستن مبادا که اونا رو فراموش کنین و مبادا که به فکر خودتون باشین. در حالی که این همه دارین میبینین زندانی زیر حکم اعدام قرار دارند، در حالی که هر روز سرکوب داره در هر شهر رو محله‌ای قوقا میکنه، شما نسل جوان نباید آرام و قرار داشته باشین و همچنان که بارها گفتم مبادا تو این رابطه به کارایی و نقش خودتون در تغییر دادن اوضاع کم بها بدین. و مثلا فکر کنید که خب حالا شما با این فاصله دور از ایران با این همه مشغله‌ای که خودتون دارین چه کاری از دستتون برمیاد، یا فکر کنید که زیاد کاری از دستتون بر نمیاد. ولی بازم تکرار میکنم که خیلی کار از دست شما برمیاد، به خصوص از این جمع قدرتمند شما. خودتون این جمع ببینید و بدونید که مسئولیت نجات و آزادی ایران با همه درد و رنجهاش بر عهده خود ایرانیانه. شما فرزندان ایران هستید و فرزندان این آب و خاک. پس در مقابل موانع این مسیر باید مقاومت کنید. باید قبل از هر چیز وظیفه تاریخیتون رو مستمر جلوی روتون بذارین تا به شما قدرت بده که بتونین از عهده سختی‌های راه بر بیاین. قدرت شما در جمع شما و تشکیلات شماست که امکان میده مسئولیت‌های بیشتر به عهده بگیرین. صدای مردم ستمدیده ایران و زندانیان و کانون‌های شورشی رو به گوش جهانیان برسونید. در هر کشوری که هستید چشم دولت و پارلمان و مطبوعات رو به جنایات این رژیم باز کنید. در دفاع از حقوق مجاهدان اشرف سه تلاش کنید. از همه مهمتر رفتار و گفتار و اخلاق شما، پرداختگری شما، متانت و صبر و بردباری شما، یعنی رفتار مجاهدگونه شما بهترین الگو برای هموطنان و بهترین راه ترویج مقاومت است. و باز یادتون باشه که آخر سر ارزش‌گذاری هر انسان به انتخابایی که میکنه و به این سنجیده میشه که چه خدمتی میتونه به مردمش بکنه. و همچنان که گفتم شما جوانان میتوانید 1000 کار بکنید و بسیاری رو تو این مسیر مبارزه آگاه کنید، جذب کنید، تو این مسیر وارد کنید و بدونید که مبارزه برای آزادی مردم ایران احتیاج به یک صف طولانی از رزمندگان، شورشگران و هوادارانی داره که هر چقدر که لازم باشه اهل قیمت دادنن، اهل مایه گذارین و برای یه جنبش مستقل این تنها راهه
و ضروریه. درود بر شما. سلام مجدد. بچه‌هایی که مخصوصاً تو مطبوعات و سیاسی فعال هستن و توی پارلمان ها و سازمان ملل و پارلمان اروپا و اینا فعالیت دارن، خب خیلی وقتا با نماینده‌های صحبت میکنن یا ژورنالیستایی که صحبت میکنن و این شیطان سازی مسئله خب واقعی هست. به نظرتون ما چطور میتونیم اینو بشکنیم و آیا روشایی هست؟ بازم سوال خیلی خوبی کردی. شیطان سازی و دروغ پردازی پدیده‌های جدیدی نیستن. در طول تاریخ اینا ابزار سرکوب دیکتاتوری ها بودن علیه آزادی خواهان. همیشه حتما شنیدین حضرت علی رو وقتی که در مسجد بر فرق سرش شمشیر زدن و شهید شد، بسیاری از عوام سوال میکردن مگه اصلا حضرت علی نماز میخوند که رفته بود مسجد؟ یعنی ببینین چه دوره‌ای بوده و چقدر تازه کسی که تو حاکمیت بوده چقدر شیطان سازی و فتنه بالا بوده. یا در مورد دکتر مصدق همتون شنیدین خیلی از اتهاماتی که به اون میزدن میگفتن که دیکتاتور، خودرأی، خودخواه، عامل خارجی، یه دنده است، هر چی که شما فکر کنین میگفتن. یا حتی بیاین تو تاریخ کشورها، مثلا آمریکا، ابراهام لینکلن که با بردهداری میجنگید، طرفدارای بردهداری اونو چی بهش میگفتن؟ دیکتاتور، دیوانه، ضعیف النفس. بنابراین میخوام بهتون بگم که این چیز جدیدی نیست. در مورد مجاهدین ابتدا شاه به خیال خودش برای اینکه بتونه اونا رو بی‌اعتبار کنه گفت اینا مارکسیست اسلامی هستن. خمینی هم از روز اول به مجاهدین مارک منافق زد. یعنی میگفتش که مجاهدین دارن تظاهر میکنن به اسلام و مسلمون نیستن. در واقع دروغ پردازی و شیطان سازی از روز اول از اهرم‌های جدی این رژیم بوده. با این مارک ها میخواد چیکار کنه؟ حمله به مراکز مجاهدین رو برای خودش توجیه میکرد. مثلا وقتی میریخت تو هر مرکز مجاهدین، بعد میرفت یک شوی را مینداخت، میگفتش که اینجا ما نمیدونیم اسباب لهو و لعب پیدا کردیم. و همونطور که قبلا مسعود گفته، دروغ‌های بزرگ به شیوه گوبلز یک روش شناخته شده فاشیستیه که در رژیم ملاها لباس دین پوشیده و به شیطان‌سازی‌های مستمر و وارونگویی‌های پیش‌دستانه ارتقا پیدا کرده. به هر حال میخوام بهتون بگم بسته به شرایط هر بار در توجیه حملات و کشداری که مجاهدین رو کرده یه سری اتهامات ردیف کرده، چه قبلش چه بعدش. مثل اینکه اینا همدست عراق بودن، نمیدونم از اون پول میگرفتن. حالا البته بگذاریم که الان میگه چی؟ میگه اینا به همه پول میدن. یعنی 180 درجه همه اتهامات رو عوض کرد. بنابراین من اگه بخوام کوتاه کنم براتون، شیطان سازی 3 هدف داره. هدف اول توجیه سرکوب و کشتار در داخل از سال 57. هدف دوم سوخت رسانی به دولت‌ها و رسانه‌های غربی برای پیشبرد سیاست مماشات. هدف سوم ترسوندن مردم و به ویژه جوان‌ها از نزدیک شدن به مجاهدینه. شما میدونین تا الان رژیم چند صد کتاب نوشته و منتشر کرده، صدها فیلم ساخته و میخواد با شیطان سازی مانع نزدیکی این نسل‌ها به مجاهدین بشه. الان هم میدونید که این دادگاه محاکمه 104 تن از در واقع اعضا و مسئولین مجاهدین نزدیک 2 ساله تو تهران و داره تمام این حرف‌هایی رو که تو این دوران‌ها از زبان این و اون گفته همه رو تو این دادگاه رسما میگه. یعنی میخوام بهتون بگم تمام این چیزهایی رو که رشته بود بسیار ساده پنبه کرد با این شوی در واقع دادگاه 104 نفر و اون چه که ما بهش جواب دادیم به همه اتهامات از کردکشی، نمیدونم دموکراتیک هست یا نیست، کودک سرباز واقعیت داره یا نداره، میدونین همه اینا تو تمام این پرونده هایی که ما در این مدت بیش از 20 دادگاه رفتیم، تمام این دادگاه ها مقاومت ایران برنده شده و تمام این اتهامات اونجا نقش برآب شده. بنابراین میخوام بهتون بگم که اصلا خیلی از این شخصیت ها میگن ما تعجب نمی کنیم که این همه
به شما مارک میزنن، قبل از هر چیز نشون میده که شما بسیار مهمین برای دشمن. و از اون طرف میگن ما بسیار تعجب میکنیم چجوری شما خودتون میاین، بعد میان میگی مثلا به من میگفتن تو میای تو سخنرانی میگی به ما مارک میزنن کردکشی، نمیدونم سکت، فرقه، دموکراتیک نیستیم، چی. اینقدر شفافیت مطالعه ندیده بودیم. گفتم برای اینکه ما جنگمون با دشمنمون یک جنگ تمام عیاره، فقط نظامی نیست، سیاسی هم هست، فرهنگی هم هست، در تمام میدانها. و من فکر میکنم که از اونجایی که رژیم هیچ کدوم اینا رو به نتیجه نتونسته برسونه، الان اومده دیگه داره میبره اینا رو تو دادگاه، به قول خودش بتونه یک اسنادی در بیاره که بتونه اینا رو بفرسته به کشورهای خارجی، شاید بتونه از این مجموعه برای خودش ترفی ببنده. بنابراین هدف اصلی مانع نزدیک شدن نسل جدید، نسل جوانان و نسل زد به مجاهدین بشه. بنابراین همچنان که گفتیم بیای بیشتر بگیم، جنگ رو بیشتر کنیم، خسته نشید، خسته کنید دشمن رو. سلام بفرمایید عزیز. مشتاق دیدار غزل عزیز. این برنامه خیلی خیلی زیبا. من یه سوالی داشتم که راستش واسه من جوابش تقریبا روشنه، ولی یه سوالی که خیلی جوانان از من میکنم و واسه همین فکر کنم اگر شما بتونید یکم بیشتر توضیح بدین بهتره. و اینم در مورد انتخاب حجاب زنان مجاهد که چرا همه زنای مجاهد انتخاب کردن این حجابو داشته باشن. چقدر کار خوبی کردی که این سوالو کردی. من اول یک نکته بهتون بگم. میدونید که در منطقه مجاهدین و به ویژه زنان مجاهد حجاب یک امر اختیاریه. فکر میکنم اینا همتون میدونید و یک انتخاب کاملا آگاهانه است. ما به آزادی پوشش اعتقاد داریم و این یک اصل جدیه برای ما، از ابتدام بوده، الانم هست. به همین دلیل من خودم هر بار که با این سوال مواجه میشم که راستی چرا حجاب دارم یا چرا خواهران مجاهد حجاب دارن، خیلی محترمانه اول یک جواب بسیار روشن بهشون میدم. میگم راستی آیا هرگز کسی از شما پرسیده چرا شما حجاب ندارین؟ چرا شما اینجوری لباس میپوشین؟ اگر مردین مثلا چرا کراوات ندارین یا چرا کراوات دارین؟ چرا اسپورت میپوشین؟ چرا نمیپوشین؟ بنابراین به نظر من این سوال قبل از هر چیزی یک اشکال پایه‌ای داره. در واقع یک اصل جدی رو نقض میکنه، اون اصل آزادی و آزادی ها به طور عام و اصل آزادی پوشش به طور خاصه. راستی چرا؟ به زنا که میرسه اولین چیزی که مطرح میشه دور لباسشونه، بعدم واویلا چرا روسری دارن یا ندارن. بنابراین ما همچنان که گفتم همونطور که از آزادی مطبوعات، از آزادی بیان، از آزادی اجتماعات و بسیاری آزادی ها دفاع میکنیم، از آزادی پوشش هم دفاع میکنیم. شما بارها شنیدین که در ابتدای روی کار اومدن خمینی وقتی که زمزمه حجاب اجباری تازه شروع شده بود، یک تظاهرات توسط زنان علیه حجاب اجباری توی خیابون‌های تهران در واقع سازماندهی شد. مجاهدینی که خودشون حجاب داشتن تو اون تظاهرات دفاع میکردن از زنانی که حجاب نداشتن. باریکلا، عکسش هم هست. راست میگه عکسش هم هست. بنابراین من فکر میکنم خود این سوال و تمرکز روی با حجاب و بی حجاب محصول یک رژیم ارتجاعی، یک رژیم دیکتاتوری مذهبیه، یک رژیم بنیادگرا که کارش سوء استفاده از نام خدا، از نام اسلام، از نام قرآن و همه شعائر و قوانین اونه. اینا اینطوری میخوان ارعاب جامعه رو مستمر رو طولانی کنن. یعنی تحت عنوان حجاب دائم گشتای ارشاد را میندازن، دائم حجاب باند. این یک وسیله است برای نگه داشتن خودشون در قدرت ولا غیر. بنابراین من همواره گفتم، بازم تکرار میکنم، تاریخ ایران تجربه داره، دو مدلش رو در دوران رضا شاه تجربه کرد که به ضرب سرنیزه اومدن حجاب زنان رو برداشتن. در اون دوران بسیاری زنان به همین دلیل خونه نشین شدن
در یه جمله میخوام بهتون بگم تاریخ ایران 2 مدل رو در 2 تا دیکتاتوری شاه و شیخ تجربه کرده، یکی به زور برداشته، یکی به زور گذاشته. واقعیت اینه که شما دیدین تو همین قیام 401 بسیاری از زنان شعار میدادن چه با حجاب چه بی حجاب پیش به سوی انقلاب، و همونطور که مسعود گفت اصل دعوا نه روسری و حجاب بلکه سرنگونی و انقلابه. من فکر میکنم که در واقع تاریخچه این جنبش از روز اول تا الان هزار زنانی که وارد این جنبش شدن، شکنجه شدن، بعد دستگیر شدن، زندان رفتن، اعدام شدن، ولی از مبارزه دست نکشیدن، علیه این دیکتاتوری ایستادن. اینا رو همتون میدونین. در واقع قدرت‌های حاکم، دیکتاتوری‌ها استفاده میکنن از هر وسیله‌ای برای اینکه بمونن تو حاکمیت. این رژیم هم داره این کار میکنه. اما اگه بخوام از فلسفه حجاب براتون بگم، یک جمله بسیار روشن و تیز وجود داره و اون این که هر زن مجاهدی خودش انتخاب میکنه و انتخاب کرده این حجاب رو. من بسیاری اونا رو خبر دارم، خیلی از اونا حجاب نداشتن، آگاهانه خودشون تو مسیر مبارزه انتخاب کردن و اونا یه حرف تیز دارن، میگن هر زنی مالک جسم و جان و عاطفه خودشه، خودش باید انتخاب کنه و زنان مجاهد تو اوج آگاهی انتخاب کردن این رو. ولی اگر بپرسیم چرا حجاب رو انتخاب کردن، باز در یک جمله میگم که برای مقابله با ایدئولوژی و فرهنگ مرد سالار، یعنی همون ایدئولوژی جنسیت که چی میگه؟ اون ایدئولوژی تفکرش و نگاهش به هر حال زن رو موجودی درجه 2 میدونه و قبل از هر چیز به ویژگی‌های ظاهری یک زن توجه داره. این انتخاب داره میگه قبل از اینکه منو به جنسیتم نگاه کنی، به کرامت انسانی، شخصیتم، ارزش‌هایی که از اون برخوردارم، خودم انتخاب کردم. و از اون جایی که نظام مرد-سالار زنو قبل از هر چیز با ویژگی‌های ظاهریش ارزیابی میکنه، در نتیجه این چنین میخواهند جلوی این دیدگاه بایستند و این حجاب وسیله برای مقابله با این اندیشه ولا غیر. خیلی ممنون. سلام. اول از همه میخوام خیلی کوتاه تشکر کنم از شما که تمام این مدت این سالیان دراز پرچم آزادی رو برافراشته نگه داشتین. همچنین کسایی که تمام این مدت پشت صحنه‌ام کمک دادن به ایران و آزادی مردم ایران. من یه سوال داشتم از شما، اینکه کانون‌های شورشی هممون میدونیم قرار تیر خلاصی بر پیکره رژیم باشه، منتها با این استناد که مکانیزم ماشه الان فعال شده، یه فروپاشی بسیار بزرگ اقتصادی قراره توی ایران اتفاق بیفته. به نظر شما آیا کار رژیم آخوندی قبل از این فروپاشی بزرگ اقتصادی تموم میشه یا بعد از این؟ من فکر میکنم که یک چیز روشنه، تمام این مدت رو ببینید، یعنی از در 47 سال گذشته از ابتدا تا امروز، تمام تحلیل هایی که این مقاومت در مورد رژیم کرده و سیاستاش درست از آب در اومده. یک روز همه چشم دوخته بودن به اصلاح طلبا، به دیالوگ انتقادی، به سیاست مماشات، به میان روها، به اصلاح طلبا. این مقاومت گفت افعی کبوتر نمیزاید. مسعود بارها و بارها اعلام کرد که این رژیم استحاله و مدره بر نمی دارد، استحاله ناپذیر است، مدره‌ای در این رژیم وجود نداره. اگر یک گام این رژیم عقب بشینه، همونجا چاره فروپاشی میشه. راست میگی، سیاست ماشه فعال شده، رژیم رو توی محاصره بیشتر خواهد گذاشت. ولی این رژیم دارین میبینین هر چند وقتی بار الان خامنه‌ای یاد گرفته سرشو در میاره از اون سوراخش، دوباره چیکار میکنه؟ جهان رو به جنگ طلبی فرا میخونه. یعنی این رژیم از راه و رسمش
عقب نمیشینه. چرا؟ یک علت داره و اون اینه که میدونه اون چیزی که اونو نابود میکنه قیام مردم و حضور کانونهای شورشی و مقاومت سازمان یافته. همه کار میکنه که جلوی این وایسته. هم دیدن. نکته بعدی، جنگ و جنگ خارجی رژیمو سرنگون نمیکنه. ما اینو گفته بودیم، ولی این دوران همه به چشم دیدن. این رژیم از شاه تجربه داره. زمانی که متوقف کنه اعدام و شکنجه و سرکوب رو در جا سقوط خواهد کرد. به همین دلیل هرگز از اینا کوتاه نمیاد. حتی فشار اقتصادی اونو دچار فروپاشی نمیکنه. زیرا چه کار میکنه؟ دیدین همین روزا در حالی که ماشه کشیده شده وضعیت اقتصادیش داره بحرانی میشه، چی رو بالا برده؟ اعدام رو، سرکوب رو. شما دیدین حتی با زندانیای عادی چه کرد که اونها این دور شروع کردن به اعتصاب و پیوستن به صف سه‌شنبه های نو اعدام. بنابراین میخوام بهتون بگم که این رژیم فقط راه سرنگونیش قیام سازمان یافته و حضور کانون‌های شورشی و ارتش آزادی بخش ملیه. ولا غیر. سلام خانم مریم عزیز. مرسی که این فرصت رو به ما میدین. من یه سوال داشتم. ما توی یه جامعه زندگی میکنیم که هر روز در واقع درد و صحنه‌های دردناک و وحشتناک جامعه رو میبینیم و میشنویم، مخصوصاً دردی که مردم ایران میگذرونن. از یه طرف انقدر زیاد هست این دردا که نمیدونیم چجوری مثلا باهاش مواجه بشیم. از این همه درد که میبینیم روز به روز که وحشتناکتر و وحشتناکتر میشه. میخواستم بپرسم از اسلام اینجا چجوری میتونیم کمک بگیریم و اگه بشه توضیح بدین فرق اون اسلامی که رژیم میگه و اسلام سازمان. درود. چه سوال خوبی کردی. من فکر میکنم که در یه جمله اگه بخوام بهتون بگم، تفاوت دو تا پدیده رو شما باید تو محصولات و میوه اون پدیده میشه دید. ما اولا بذاریم بهتون بگم، ما نمیگیم دو تا اسلام، ما میگیم اسلام راستین، یعنی اسلامی که مجاهدین دارن و بعد ضد اسلام خمینی یا همون ارتجاع خمینی و خامنه‌ای. و اگه من بخوام بگم تفاوت این اسلام مجاهدین و ضد اسلام یا ارتجاع خمینی چیه، چون یه سری تشابهات ظاهری دارن. قبل از اونم داره به اسم خدا و دین و شاعر و اینجور چیزا این کارا رو میکنه. تفاوت این دوتا رو شما تو سه تا موضوع رو میتونید خیلی خلاصه ببینید. یک، موضوع آزادی هاست. دو، این موضوع آزادی ها یادتون باشه دعوای از روز اول مسعود بوده با دیو مهیب خمینی که اومد سر کار. دوم، بحث عدالت اجتماعی، همون که از روز اول گفته بودیم مرزبندی اصلی بین با خدا و بی خدا نیست، همون که حنیف کبیر گفت مرزبندی بین استثمار شونده و استثمار کننده است. و سوم، نقش و جایگاه زنان که محصول دیدگاه ضد استثماری مجاهدینه. وضعیت زنان تو این جنبش در واقع 180 درجه با اون چی که خمینی و خامنه‌ای دارن میکنن متفاوته. اونا تفکرشون بر پایه زن ستیزیه، در مقابل مجاهدین اصل پایه‌ای براشون برابری زن و مرده، به طوری که تو این مسیر به بحث هژمونی زنان تو این جنبش رسیدن. بنابراین من فکر میکنم که این اون اصل داستانه. اسلامی که توسط مجاهدین نمایندگی میشه آنتیتز بنیادگراییه و استبداد و تحمیل دین رو بر نمیتابد و به قول قرآن لا اکراه فی الدین. اما اجازه بدین یک تفاوت مهم مجاهدین و اعتقادشون رو در مورد اسلام بگم که خیلی متفاوته با ارتجاع خمینی، اونم پویایی یا دینامیزمه که در اسلام بهش اعتقاد دارن. مسعود از ابتدا گفته بود که در اسلام مجاهدین نخستین ویژگیش پویایی و دینامیزم اونه. اسلام یک شریعت خشک و منجمد نیست، اما ما به طور مادی روی یک عنصر متمرکزیم
و اون در اون مایه این دو تا ایدئولوژیه، یعنی موضوع زنان. تو این رابطه شما خودتون دارین میبینین فرهنگ آخوندی رو چگونه نگاه میکنه به زن به عنوان موجود درجه 2، چجوری سرکوبش میکنه، چطوری سرکوب اون رو وسیله ارعاب جامعه کرده. و از اون طرف دارین ایدئولوژی مجاهدین رو میبینین که به عکس مبتنی بر اصل برابری و رسیده به بحث هژمونی که فرماندهی و پیشبرد یک جنبش انقلابی رو تو سخت‌ترین شرایط دادن دست شورای مرکزی زنان مجاهد خلق. اون هم الان 36 سال ازش میگذره با تمام نشیب و فرازاش و الان به نظر من شما میتونین این دوتا محصول رو کنار هم بذارین و اینجا هم دیگه بحث 1 و 2 تا و 10 تا و 20 تا نیست، یک نسل هاست. همچنان که من گفتم سفیدات تهرانه و این صف طولانی و طولانی تر خواهد شد و همونطور که تو سخنرانی ارث گفتم که آخر سر این زنان رزمنده و رها و شورشگرن به همراه نسلی از مردان رها که این رژیم بنیادگرایی زن ستیز و ضد اسلام رو از صحنه حذف خواهند کرد. از اون طرفم جمله آخرم رو بگم بهتون، 1400 سال پیش فرهنگ حاکم بر اون جامعه این بود که دخترها رو زنده به گور میکردن. اسلام اومد وایساد جلو این، گفت این کار قساوت نکنید. تو همون شرایط اومد زنان رو صاحب ارث کرد. اصلا تا اون دوره زنها خودشون قسمتی از ارث محسوب میشدن و جابجا میشدن. بسیار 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 متفاوته حتی نسبت به سایر جوامع در اون دوران. بنابراین میخوام اینو بهتون بگم که تا اونجایی که به اسلام راستین و اسلام مجاهدین برمیگرده، سمبول هایی مثل حضرت علی وجود دارن که الگوی عدالت و الگوی حافظ حقوق محرومانه و الگوی مبارزه مستمر برای این عدالته و همچنین شاخصهای انگیزاننده‌ای مثل شورش امام حسین رو دارن در مقابل یزید و خروشیدن حضرت زینب و همونطور که گفتم. یعنی این مکتب، این اندیشه و این آموزش علیه هر جنسی از دیکتاتوری و شورش علیه هر نوعی از ظلمه. بنابراین من فکر میکنم که این مدار از آرمانگرایی و ایستادن جلوی ظلم در تاریخ بی‌نظیره. اونم این چنین نهادینه شدن. بنابراین اسلام راستین منشأ رحمت، رهایی، عطوفت، آزادگی و برابریه و از اون طرف اسلام خمینی و خامنه‌ای یعنی ارتجاع اونها مظهر سرکوب، زنستیزی، جنگ، بنیادگرایی، تروریسم و نابرابری که در جامعه قوقا میکنه. بنابراین این دوتا در جنگن، به جنگ تا بجنگیم و در نهایت خواهید دید که اون اسلامی که منشأ رحمت و رهایی و برابری و آزادی و آزادگیه که به وسیله همین مجاهدین و هوادارانش داره این جنگ عظیم رو به پیش میبره، پیروز خواهد شد. خسته نباشید. قربان شما، مرسی. در واقع شاه و شیخ هیچ فرقی بینشون نیست، دو روی یه سکه دیکتاتوری هستن، ولی فکر کنم خیلی خوبه برای ماها که از شما بشنویم و لطفاً یکم توضیحات بیشتری راجع به این اهمیت این مرزبندی بدین. خیلی ممنون. عزیز مرسی از سوالی که کردی. مسئله روزم هست اتفاقا. اول بهتون بگم که هر کار جدی که میخواین شروع کنین، اما سیاسی، نظامی، مدنی فرق نمیکنه، ورزش، ساختمون سازی، در هر میدانی اول باید هدفتون رو مشخص کنین، بعد مرز سرخاتون رو مشخص کنین. اگر اینو نکنین نمیتونین کارتون رو پیش ببرین. وقتی که مجاهدین میخواستن عملیات کنن، یک مرز سرخ جدی داشتن همواره که هیچ نیروی غیر نظامی نباید آسیب ببینه و ضرر کنه و این حتی بارها و بارها
عملیات نیروهای ارتش آزادی بخش و یا تیم‌های مجاهدین هر کجا که بودن و یا حتی کانون شروعشو بسیار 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 سخت می‌کرد و می‌کنه. حتی عملیاتو به تعویق می‌انداختن و یا حتی منتفی می‌کردن، چون اجرای مرز سرخ یک امر واجبه. شما همتون تو رانندگی دیدین، نمیتونین از قوانینی که گذاشته میشه برای این خیابون، برای این شهر، برای این نمیدونم محل، از چراغ قرمزشه، سرعتشه، نحوه نمیدونم پیچیدن و نپیچیدن و سبقت گرفتن، نمیتونین از اینا عدول کنی. اگه عدول کنی تصادف میشه، جاده بسته میشه، بعد نمیدونم کارتتون رو میگیرن. بنابراین مرز سرخ و مرزبندی قانون عامه. در مبارزه هم همینجوره. اگر شما مرز سرخاتون مشخص نباشه به هدف نمیرسین، یعنی پیش نمیرین، هر چی میسازین خراب میشه. یعنی این پدیده واضح و بسیار روشن. حالا بگیم چرا این مقاومت مرزبندی نه شیخ رو گذاشته و چرا این مرزبندی ضروریه؟ زیرا یک مبارزه علیه یک دیکتاتوریه که باید باهاش مرزبندی مشخصی وجود داشته باشه. در مورد شاه هم باید گفت که مردم ایران تجربه کردن. یک بار با صدای بلند در سال 57 صحنه رو ببینید، مرگ بر شاه، مرگ بر شاه، مرگ بر شاه، بیرون کردن شاهو. شاهی که هم شکنجه میکرده، هم اعدام میکرده، هم سرکوب میکرده، اون رو در انقلاب 57 در واقع بیرون انداختن و گفتن ما جمهوری میخوایم. ولی متاسفانه شیخ این انقلاب رو خراب کرد و به جاش یک دیکتاتوری دینی آورد. بنابراین ما نمیتونیم به این بهانه به عقب برگردیم. این میشه یک دور باطل. خدا رحمت کنه آقای هزارخانی همیشه یک اصطلاح بسیار زیبایی به کار می‌برد، میگفت نمیشه که دائم پینگ پونگ شاه و شیخ بازی کرد. نه، اینا دیگه هر دو مربوط به گذشتن، باید رو به آینده بود و اتفاقا باید آینده رو نوید داد، یعنی همون جمهوری دموکراتیک. بنابراین باید بگم بهتون که با بقایای شاه 2 مسئله داریم. اولا همچنان که بهتون گفتم پرنسیپ ها و ارزشامونه. ما که علیه دیکتاتوری شاه، به قول خودتون صفی از شهدا الان مهدی رضایی رو دیدین، الان عزیز رو دیدین تو زوم. واقعا آدم در مقابل این همه استقامت و بعد مقاومت و روحیه سر تعظیم فرود میاره که هنوز پاهاش از شکنجه های شاه نشان داره و اثر داره و صف طولانی از فرزندان شهیدش. بنابراین ما چطوری میتونیم با نماینده یکی از بدترین دیکتاتوری های وابسته، دیکتاتوری وابسته بود شاه که الان هم بچهش داره نشون میده، چطوری میتونیم نزدیک بشیم؟ 57 سال سلطنت شاه و پدرش بدترین نوع وابستگی و دیکتاتوری رو به ارمغان آورد. و مسئله بعدیمون که باید بهش اشاره کنم اینه که بقایای شاه مهمترین مخل امر سرنگونی هستن. یعنی در واقع اینا هر جا که وارد میشه، شما دیدین صحنه علیه این دیکتاتوری شیخ رو به هم میزنن به نفعش. بنابراین باید گفت که همچنان که تو قیام 401 دیدین، نقش مخرب این شاهپرستار رو که نتیجه‌ای هم نداشت جز تفرقه انداختن و منحرف کردن جنبش مقاومت، هنوزم در واقع ادامه داره. مقابل این چه داخل چه خارج، اون چیزی که اوج گرفت شعار مرگ بر ستمگر، چه شاه باشه چه رهبر، در خیابون‌های ایران، در خیابون‌های اروپا و آمریکا و همه جا و هر کجا که شما حضور داشتین وجود داشت و عامل وحدت جبهه خلق بود. اگر ما این مرز سرخا رو نذاریم، به هدفی که داریم یعنی آزادی و حاکمیت مردم نخواهیم رسید. برای حروم نکردن دستاوردها و ارتقای دستاوردها و راندمانهای تمام اعضای این جنبش باید این مرز سرخا رو هرچه سرختر و سرختر کرد. در این مورد هم باز یک نتیجه گیری مهمی رو که مسعود بارها اونو گوشزد کرده میگم.
همیشه گفته که با توجه به تجربه 100 سال گذشته اصل پایه‌ای نشاه شیخ به معنی نفی هر گونه دیکتاتوری و وابستگیه و این تنها سیاست ملی و میهنی برای ایران و ایرانی و همچنین برای همه ملیت‌های تحت ستم مضاعفه و هر چیزی غیر از این فریب و غیر واقعیه. بنابراین مردم ما باید خودشون مسیر آیندهشون رو انتخاب کنن، خودشون باید نمایندگان واقعیشون رو انتخاب کنن. ولی در دستگاه شاه و شیخ اونا چه کار میکنن؟ از قبل تعیین میکنن، یکی به دلیل وراثت، یکی به دلیل نمیدونم وراثت ابا و عمام. ما همه اونها رو رد میکنیم و هدفمون که سرنگونی فاشیسم مذهبیه باید با مرزبندی هرچه بیشتر، یعنی هر عاملی که در واقع این مبارزه رو میخواد کند کنه و جلوش سد ببنده اونو کنار بزنیم و هر عاملی که این مبارزه رو به انحراف هم میبره باید کنار بزنیم تا بتونیم اون رو هرچه سریعتر به مقصد برسانیم.